یه دوستای آمین. خوبی هم مثل شما دارم، دو تا انگل دورم ندارم، همین بسه. دمت گرم عزیزم. کسی که خدا از ته دل دوستش داشته باشه همجوری براش میاره. همین یونا رو میبینید سال دیگه یه 10 تا شعبه داره تو کل دنیا، یکی از این شعبه هاش هم میخواد بزنه تو کانادا و آمریکا. حالا ببینید. آره میگه یونا با خب بشین دیگه بچه. 190 کا اومده بچه. این نه پیج مغازه پین شده، اینا که بله، این که 400 کرد. خب اوکی، بذار ما یه دوست عزیز رو بیاریم تا یو چیز عزیز میاد. دوست جعفر رو بفرستم بیاد. جعفر باشه، به دو سه نفر لایو رو بفرستم و بلاگ رو بیان بلکن. کی بدم؟ به محسا دیگه، لئو دیگه. نگاه کن آیدی موجی افتاده برام، خدا رحمتش کنه. من فالو کردم بچه، من این پیج لایو هم دیگه فالو کنید. خب بریم شروع کنیم. بذار برای بچه ها دارم میفرستم اینم کیا میاد. ببینی این آراد دنس هم باحاله. آراد اگر هست میفرستم من براش. آراد گمش کردم. آه برستادم. خب سارینای عزیز علی رسول ببینیم تو لایو. سب کن برستم. خب خب سارینا کامنت بذار از من به اصلی ها فرستادم. خب اوکی بیا شروع کنیم تا بچه ها بیان. خب یونای عزیز چند ساله شدی الان؟ آریان هستم. آه هستی؟ میگم بیا شروع کنیم. آره هستی. هلا. خوبی؟ مرسی. اوکی. میگم چند ساله شدی امسال؟ من 26. 26. چرا تولد نگرفتی؟ تولد دو نفره گرفتم با مهرگان. با مهرگان. مگه من به تو نگفتم که یونا تو که لایو گذاری کلیپ سازی چرا یه گوشی آیفون جدا نمیگیری برای سامسونگ برای لایو؟ بذار یکم سود کنم گوشی هم میخرم. آه اوکی. گرونه گوشی های چیز؟ گوشی های سامسونگ؟ آره بابا. اوکی درسته. سلام بی جان خوبی؟ خوش اومدی. سلام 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 خوبی؟ خوبی شبت. مرسی شما بخیر. خب بچه شروع می کنیم. بعد تولد دو نفره گرفتی. سلام سارینای عزیز، سلام ابی عزیز، بچه خوش اومدیم. بچه این پیج کاری لباسای یونا جون هست، میتونید فالو کنید، حمایت کنید، خرید کنید تا یونا عزیز که تنها زندگی میکنن و خودش خرجشان میده و کل زندگی با خودشه حمایت بشه. ممنون میشم، خدا خیرتون بده و هر جنسی که میخرید خدا بهتون روزی و برکت بده. سلام سلام آقای عزیز، خیلی خوش اومدید. سلام علیکم، حال شما چطوره؟ خوبی؟ شما خوبین؟ سلامت باشین، خیلی خوش اومدید. سلامتی بعد نیست. قربان شما. چه خبر؟ بچه لایو رو شروع میکنیم. بفهمید یونا جان شما شروع کنید. سلام آقا ابی جان، آقا ابی جان، ما لایو شما رو دیدیم. دست ناراحتم واسه اولین بار. چرا؟ سر حالا نمیخوام اجازه چرا؟ حالا لایو آریان سر حالا اون داستانی که اون لایو مال خودته یونا، لایو مال توه، من خفه میشم. بگو. آره بگو. یه چیزی بگم، تو که خودت ماشاءالله فالوور تو داشتی، مثلا با افشین اینا من آشنا شدم باهات که مثلا باهاشون لایو میذاشتی، یا لیدای عزیز، حتی من اومدم با پیجم بلاک بودم، دو تا دختر رو بالا اون شب یکیشون منو بلاک کرده بود یا من بلاکش کرده بودم نمی اومد بالا. حتی من غیبت پشت سر کسی نمی کنم، رو حرفامو میزنم. حتی با پیجم بابا همون دو تا دخترا که آوردیشون کوچیکا. خب آره یکیشون منو نمیدونم، من اونا رو بلاک کردم، اونا منو بلاک کردن، لایو ها نمیتونستم ببینم. با پیج مغازه اومدم، خب بعد دو سه تا چی هم خب خب
آدم، من خودم شخصیتم طوریه، من قاسم افشین خیلی حمایت کردن، آریان، ولی هیچ وقت نه اومدم پشتشون حرف بزنم، نه حاشیه زدم، هیچی، چون دلی بوده منو اگه آورده بالا. هر کس اندازه خودش طرفدارش و برش داره، ولی واقعا اصلا لیدا میخواد ببینه نبینه برام مهم نیست، لیدا رو فقط آریان معروفش کرد، یعنی هیچ کس لیدا رو نمیشناخت. پس آدم خوبه یه جایگاهی اوکی پلیس بهت گیر داده نمیتونی بیای تو لایو جای خودش، ولی اجازه نداری راجع به آریان صحبت کنی. نه من الان ببخشید خایمالی آریان رو میکنم چیزی، ولی بالاخره یه لطفی بهت کرده، دوتا تبلیغ آریان از سمت آریان گرفتی، چهار نفر تو رو شناختن تو خیابون، میبینن سلام لیدا جان، سلام فلان جان. خب بعد من اونشب ناراحت شدم از دست لایوتون. بالاخره آدم دوستن با هم دیگه، چقدر مثلا بعضیا پشت سر هم دیگه، همون آدمای قبلی که میدونیشون باشون لایو میذاشتی، ابی هزار بار با اینا اون جنگ میکرد، دوباره باشون آشتی میکرد. خب ولی تو با آریان مکملتون قشنگه، نذار بینتون رو کسی خراب کنه. من علیدا هم بابت این ناراحتم که میگفت من دیگه لایو ایشون نمیتونم برم. اوکی نمیتونی بری، نظری هم اجازه نداری که تو بدی. من اینو آقا یونا تو چقدر ساده ای. من بی کسم، من غریب هم، من بی کسم. یونا زر نزن، یونا چی داری تو که داری از کی آریان صحبت میکنی؟ از آریان بی کس؟ عزیزم من خودم آریانی که هیچ کسی رو نداره، خودش رو پای خودشه. کی میخوای پشت آریان باشی؟ یونای عزیز، آریان کی مثل تو قلبشون پاکه؟ کی مثل تو ذات خوبه؟ آقا یونا چی داری؟ آقا یونا کی ذاتش مثل تو خوبه؟ من بچه غریبم، بی کسم، سر راهیم، هر کی میاد یه توف یه چیزی به میندازه میره، من دستم نمک نداره یونا جون. نه ما رو دوست داریم بچه. کولی بذار حرف بزنم. کولی من دستم بی نمکه بزر... مردم من بی نمکم دستم، هر کی اومده یک چیزی گفته لگدی زده به من، من بی کس. چی میگی یونا جون؟ از من بی کس حمایت نکنی، چون من هیچ کی رو ندارم. یونا جان حرفات درسته، حرفات درسته، ولی این مارمولک هم کم شیطونی نمیکنه، کم مردم اذیت نمیکنه. همونطوره که نه میدونم چی میگه، همونطوره که حالا آریان به درد خورد، واقعا همون قدرم من به درد لیدا خوردم. صدامو داری الان؟ همون قدر که آریان به درد لیدا خورد، همون قدرم من بیشتر به درد لیدا خوردم. گوش میکنی؟ ولی آریان یه وقتا یه کارایی میکنه که پولای پشت سر خودشو خراب میکنه. من خدا شاهد الان دو سه شب بلاکش کردم، دلم سوخت با حالش، اومدم بهش وایس دادم، گفتم دلم با حالت میسوزه، ولی از بلاک درت آوردم، ولی مثل آدم باش. بهت گفتم شوخی کنم نگفتم جان بی احترام. آره ابی بهت گفتم یا نگفتم؟ ای ابی جان عزیز، تو یه کاری با من کردی، من سه روز مریض بودم، من بی کس، هیچ کی بالا سر نبود، همجوری رو تخت افتاده بودم، ولی گفتم اب نداره. یونای عزیز خدا شده تو شاهدی، خود ابی میدونه که از بلاکی من در ورده خودش رفته فکر کرده، تا ساعت 5 صبح میگفتم تنها نباشه بچه، تنها تو لایبش بودم، گفتم بچه از ساعت از 1 تا 5 لایو همه بچه ها شایدم، تا 5 کنارش میشستم، باشگاه نمیرفتم، هزار کار نمی کردم بچه تنها نباشه. درسته من فانم، درسته من خیلی دیگه نیستم، ولی بجاش هم معرفت دارم یونا، درسته من خیلی فانم، همه چی رو شوخی میگیرم، ولی بجاش هم به خدا برسه جون من میدم. خب همه بچه ها تو لایو شایدم، تا 5 صبح به احترام ابی گفتم این بچه میاد تو لایو من تنهاش نمیذارم. حالا شاید لیدا خوابید، شاید بانو تینا بنده خدا دیر وقت خوابیدن، ولی من کنارش بودم، تنهاش نذاشتم. ولی باز بعضی موقع یه کارایی میکنه، بازم گفتم اب نداره، بزرگتره، خودش باز میفهمه، من کوچیکترم، بخشش از بچه هاست، من بخشیدمش. بعد یه چیز دیگه آقای یونا، یه چیز دیگه در مورد بانو لیدا بگم. بانو لیدا پیج یوتیوبش رو حمایت کردم، رو چشام 1،
گفتم خودم حمایتت میکنم. گفتش که آره یکی برام یوتیوب زده آریان جون. گفتم چش من حمایتت میکنم، همه ثابت کنن به بری فیلماتو بذاری. گفتم چش. بعد پشت تو لایو آقای بی اینجوری صحبت کرد، گفتم اب نداره، تو رفیقم، دوستت دارم، خیلی باهات حال میکنم، ولی اگر تو هم جنس باز هستی فقط رفتی سینه گذاشتی که بدی، اسم منو خراب نکن به خاطر لایو من. بگو به خاطر اینکه تو همجنس بازی، لواطکاری، تو به خاطر اینکه کسی نفهمه و چیز نشه نمیای تو لایو من. وگرنه که تو اگه ترنس واقعی بودی هیچ وقت نمیترسیدی. تو بچه بازی، ببخش، بچه 12 13 ساله رو میکشی رو خودت، پلیس به خاطر اون گیر داده، نه به خاطر من. چرا به ابی گیر نمیدن؟ چرا به یونا گیر نمیدن؟ به چه به سارینا گیر نمیدن؟ چرا به اینا گیر نمیدن که به اون هاشم بچه باز گیر میدن؟ بیاش جلوش بگم، همه بیان جلوی هاشم بهش بگم. تو که بچه بازی، توی که مردی دو تا سینه گذاشتی کون بدی، چرا اسم منو بد میکنی؟ از من مایه نذار، رفیقتم، دوستت دارم، تاج سرمی، ولی نرو تو لایو ایبی از علیکی دروغ بگو. چرا ایبی رو گیر نمیدن؟ چرا یونا رو گیر نمیدن؟ چرا سارینا رو گیر نمیدن؟ این هاشم بچه باز که دو تا سینه گذاشته که مردم رو گول بزنه که کول بده رو گیر میدن. تو خودت کونت گوهیه، تو خودت کونت گوهیه، دیگه اسم منو نیاد. ولی بازم دوستت دارم، عاشقتم، حمایت میکنم پیجات و یوتیوب تو، ولی مردم از حق نگذرید. ای مردم از حق نگذرید. من درست فانم ولی به جاش حرف درستم میزنم. توی که زن تو طلاق دادی، تو که سه تا بچه داری، توی که مردی، هم جنس بازی، لواطکاری، بچه بازی، نگو آریان لایبش برای من مشکل درست کرده. تو کولت گوهیه. وگرنه چرا ابی رو گیر نمیدن؟ چرا یونا که 8 سال باشه برای میذارم گیر نمیدن؟ چرا سارینا رو گیر نمیدن؟ فقط اون هاشم بچه بازو گیر میدن. اون خودش کولش گوهیه، از من مایه میذاره. ولی بازم دوستش دارم، عاشقش هم، رفیقمه، ولی رفیقی جدا، معرفت جدا. نمیتونی هرچی از دهنت در بیاد به من بگی. منم خدایی دارم. بفرمایید. ببین هر کسی خودش سارینا چی خوبی داره، یونا صحبت میکنه، نمیبینی؟ میخواستم، نه میخواستم با ابی حرف بزنم. باشه یونا جان بگو. دیگه شما صحبت. چه حرفی وقتی داره آقای یونا صحبت میکنه، بیزنسمن موفق ایران. عاشقتم. چه حرفی وقتی بیزنسمن موفق ایران داره صحبت میکنه که همه جنساش فقط 100,000 تا 70,000 تا بهترین قیمتا رو شکسته تو ایران. چه حرفی داری تو؟ پیجش این پین کردم، همه حمایت کنید، 10K بشه خرید کنید، این پسر رو حمایت کنید که موفق بشه. خودم اول پشتشم، اول خودم پشتشم. 10 تا تیشرت برام بذار کنار یونا، شماره حسابم بده بریزم. یا علی بسم الله. آقا نه، میخواستم اینو بگم، هر کسی حد خودش رو برای تعیین میکنه. آقا تو میدونی که با من حرفه مثلا مثبت 18 اینا تو لایف هستی، منو میبری پایین میگی اونا برو، من میخوام اونایی که حالا اوکی ام بیارم بالا. خب من حدمو مشخص میکنم. من 8 ساله تو اینستام، 1000 جور چالش رفتم ولی هیچ وقت لخ نشدم، یا چه میدونم نیومدم کار بد بکنم. خب چون حد منو میدونی عزیز من، تو خودت مشخص میکنی که فلانی چجوری با تو رفتار کنه، فلانی چجوری با تو صحبت کنه، شخصیت تو خودت داری شکل میدی. و متاسفانه غیبت هم نیست بچه‌ها، من اولین بار دارم راجع به این صحبت میکنم. لیدا خودش دوست داشته اینجوری باشه که حالا پلیس به گیر داده، تقصیر آریان نیست، خودش دوست داشته. ببخشید کی با تاب میاد بشینه؟ نمیذارن. آقا اینجا ایرانه، یه حریمی داره برای خودش، اجازه نداری تو، معلومه که بهت گیر میدن، 100% گیر میدن. اگه من منی که ببخشید آقا یونا، منی که خودم ببخشید یه جای دیگه زندگی میکنم، تو لایوم پسره میگه 17 ساله، میگم برو پایین سال بعد بیا. تو پسرای 16 17 ساله میری خونت، میری تو همون کون میدی؟ خب باید بگیرن اعدامت کنن. فکر نکن بانو لیدا که من رفیقتم، حمایتت میکنم، تو لایو آقای بی از من بد میگی، تو تاج سرمی، تو هم درد منی، ولی همه زبون دارن. من خودم بیاد همه تو لایوید و همه خانومای من تو لایوند، همه آقایون تو لایوند، هر کی اومده بالا گفته 17 سالمه، گفتم برو سال بعد بیا، اینجا بالای 18 است. بعد تو بچهای 14 15 ساله رو میری میکشی رو خودت، بعد میگی به آریان کاری کرده، پلیس به من گیر میده. گفت که تو بچه بازی، خودت 50 سالت، بچت 20 شه، خجالت بکش. منم حالا درست بی کسم، بی زبونم، ولی به جاشم حرف میزنم.
والا دیگه آدم یه جوری باید بدونه. من دست تو رو گرفتم تا اینجا رسوندم، 10 تا پیج تو حمایت کردم، بانو لیدا بانو لیدا بانو لیدا، تو یعنی حق من همینه. چقدر بی بس دیگه سرم رفت، دو دقیقه اومدم تو لایو سرم رفت دیگه، بس دو دقیقه اومدم تو لایو سرم رفت. نه خب آقا ای بی عزیز، ستون خوزستان، آدم باید بدونن که یه جاهایی درست من بی کسم بی زبونم فانم، ولی یه جاهایی هم حرف خوب میزنم. آدم نباید از حق بگذره، واقعا نباید از حق بگذره. به هر حال حالا نمیدونم واقعا یا به خاطر لایوهای شما گیر دادم بهش، یا نه به خاطر که آقا لواتاره، به خاطر که مرد سین خودت گیر دادی بهش. آخرین باری که تو باش کات کردی به خاطر این بود که گفتی چرا مجوز سینه نگرفتی، یادته؟ آخرین باری که آقا ابی با لیدا کات کرد گفت تو چرا لیدا مجوز نگرفتی، علیکی سینه گذاشتی. تو مردی که دیگه لیدا ناراحت شد گفت اگه از این بعد اینجا باشم برام درد سر میشه، رفت. ولی بازم به روش نیاوردم، گفتم ولش کن. آریان تو بدبختی، تو بی کسی گذشت کن. تو اگه یه چیزم بگی هیچ کسی پشت تو در نمیاد. تو تو سری خوری، تو تحقیر شدی تو زندگیت. آقا یونا، من کسی بودم که تو زندگیم تحقیر شدم، تو سری خوردم، تجاوز دیدم. من از من چی میخواین شما؟ از من مریض. میگه آره من میرم تو لایو بچه ها به هم فوش خوار مادر میدن، میرم میشینم اونجا میگم برای ملت عزیز ایران کلیپ درست کنم، میگم ملت عزیز ایران بخندن. از خودم گذشتم، من برای این ملت از خودم گذشتم. تو لایو وحید میرم به بابام فوش میده، میگه بابات کونه، گفتم دمت گرم، بذار این ملت بخندن، من راضیم. به مادرم فوش داد، به پدرم فوش داد، من از لایو انداخت بیرون، که همه گفتن آریان تو خودت داری 8 سال فعالیت میکنی چرا زیر لایو اینا میری؟ گفتم ملت عزیز ایران بخندن، جون من میدم یونا. گفتم ملت ایران بخندن، جون من میدم، جونم فدای ملت ایران. بفرمایید فوش چیه؟ میرم میجنگم، شهید میشم. من کمدینم، من فانم، من هنرمندم برای این ملت. اگه این ملت نباشم منم نیستم. بسته دیگه مارمولک، تو هم کم اشتباه نداری دیگه، بسته دیگه. خب اوکی تو هم خود تموم میکنی؟ نه کم اشتباه اگه اشتباه دارم خیلی خوبی هم دارم دیگه. یونا 8 سال طولای به من میشنده. خانم سارینا، من به فرزاد قول داده بودم پیج دومش حمایت کنم، مرسی که بود، یه شب دیگه میارمه. باشه آره، برای ابی هم دایرکت باید صحبت کن. خب جان من آقای یونا چه خبر؟ میخوام پیجشو به 10K برسونم، چون که کار بعد پیجش درست بشه، لایو گذار بشه و اینکه وجهش درست بشه، مردم کمکشون کنن. سلام جان، سلام یونا جان، سلام آریان، سلام تینا، سلام خوبی؟ چهار تا هنرمند در یک قاب دلی. من گوشی فردا کیفیت نداره، هر کاری کم پیجشو بزنن داخل گوشیم نشود. آخر مجبور شدم با گوشی فردا دیگه بیام بالا. خوبی؟ نه عشقم، همیشه با این پیجت میری که اینو 10K بکنیم بچه درست بشه، ما بتونیم کمکتون کنیم. عزیزم بدبخت شدم، این سوم پیج، یعنی این چهارمیشه که دیگه دارم روش کار میکنم که به 10K برسه. به خدا هر بار میشه 10K این استا میبنده. عشقم 100 تا پیج هم درست کنی ما تو رو میخواییم. قربونت برم، من دورت بگردم. خوبی؟ 1000 تا پیج درست کنی ما تینا و فرزاد رو میخواییم. پیج ارزشی نداره، شما الماسان با ارزش هستید. عزیز دلم میفداد بشم به خدا، همون پیج هم یه دارم میدازم تو سلاش کال برن، حالا ازش به هم خوره. با این آره بچه ها بریم یکم لایو رو فان کنیم، حرفامون تموم شد، یک حرفای ناگفته بود بین من و ایبی و بچه ها که باید میزدیم و زدیم. امیدوارم دیگه از این حرفا تکرار نشه. من و ایبی جان دوستیم 7-8 سال، این قابی که میشناسیم 7-8 سال، همه با هم شروع کردیم، بالاخره خوب و بد ما روزای بد داریم، خوبم داریم، ولی از هم جدایی نداریم. پس سعی نکنید بین ماها اختلاف بندازید، بالاخره شما خراب میشید. ایبی دوباره اومد اینجا، بانو تینا اینجاست، یونا اینجاست، منم میرم تو لایوشون، ما بالاخره با همیم چون ما همه همکاریم.
ولی شما خودتون رو خراب نکنید، حاشیه درست نکنید و سعی کنید از لایو ما لذت ببرید. خب آقای بی عزیز، عشقم، مثل همیشه زیبا، مردونه، باقوار، بفرمایید. بس دیگه مولک برو شیر تو بیار بخور، برو شیر گلوت خوش شده. شیر بیارم. من امشب فهمیدم که باریان همکاریم. آریان تینا و فرزاد. فرزاد خب این میمون و مارمولک و اخلاقش میشناسم. خب بعد خودم هم باید یه خودم از پسش برمیام. بعد این دو سه روزی هم که بلاکش کردم دلم سوخت، باهاش گفتم بذار درش کنم ولش کنم، چون پیج اصلیش خودش هم میدونه خداش دو سال بلاکه. پیج اصلیش دو سال بلاکه، خودش هم میدونه. ولی گفتم خب چیکار کنم دیگه، بذار بریم تو لایوش، بیا تو لایوم بذارم راحت باشه بدش کن این مغز تو مغز دیشوارش بکنم. آره ابی جان من دارم بیزنیشه یا مات من و یونا و چینا رو خوب دارم، چون برای شما هم ابی ضعیفه. من رو دارم عالی، فقط ابی الان صحبت کرد اصلا چیز شد. ابی میچرخیدی عشقم، نس نداری شماره حساب بده بفرستم برات همین الان. نه نه سرکو درستش کن، سرکو درستش کن، درست شد؟ یکی نتش ضعیفه میخوره به من، نت من اینجوری میشه. بسته نداری شماره بده که بگم بچه ها بزنن برای این. مال بسته نیست، مال فیلتر شکنه. من وستم به بالا مشنگ. بچه عزیز، کسایی که فیلتر شکنه خوب دارن دایرکت من پیام بدن که من پولشو بدم به ای بی بدید. خب بانو چینا شما شروع کنید. من چقدر دیر رسیدم اول از همه؟ فکر کنم یک نیم ساعتی گفتم، یه رو 20 دقیقه دیر کرده. آریان پدرم در من پیج فرزاد پری، یعنی با سلام و صلوات آوردمش برش گردوندیم در این حد. بعد این خدای پشتیبان هشت رقمی رو نداشت، هیچی دیگه، بلند شدم با هزار بدبختی زدم تو گوش، دوباره رمزش تغییر دادم، این پرید شد شد. حالا بیا هجمش کن دیگه، با این بدبختی تو گوشی خودش آوردم بالا، سری کلی پشتیبان گرفتم اسکرین ازش داشته باشم، ولی تو گوشی من نمیشینه، هر کارش کنم ورود نمیکنه، ارور میره تو گوشیم، از چیه نمیدونم. گیر کرده سر. خب چه خبر؟ چه قاب زیبایی میبینم امشب. چه قاب زیبایی داره این لذت بخشه عزیزای بقادر. چند شب پیش واسه چیز، واسه پیج یوتیوب فرزاد به سرم زد، گفتم که اگه به 250 تا دنبال کننده داشت، گفتم برای 250 تاش. به بچه ها گفتن اگه هر کدوم مثلا دنبالش کنید 250 تاش پر بشه بشه 500، یکی یه دونه تکوش از پیج یونا براتون سفارش میدم برسه به دستتون با آدرستون. بعد یو فکرم مثلا 250 تاش مثلا میشه نهایت 4-5 میلیون. من یکی برام پایین حساب که کن میشه 100 میلیون، گفتم چقدر؟ گفت 100 میلیون، گفتم بخوام پالا نکنیم. 100 تومانی هم داریم، تیشرت 100 تومانی هم داریم. 100,000 تومانی حساب کنم 500 تا سابسکرایبره، خب میشه 50 مطمئنی؟ یونای عزیز ببخشی بانو چینا، یونای عزیز تو تیشرت 100 تومانی داری؟ تیشرت 100 تومانی دارم ولی فقط سایز مدیومش موجود مونده. خب مدیوم هم دخترونه هم پسرونه؟ فقط پسرونه. چون من توی شماره حساب ایرانم 1 تومن پول دارم، گفتم اگر که میشه 5 تا. خب الان که دخترون پسرون ندارن، همه میپوشن دیگه. میشه لطف کنی 5 تا تیشرت 500,000 تومن، 5 تا تیشرت 100,000 تومنی به فالوورای من هدیه بدی؟ 100%. خب اوکی، چجوری اینا چجوری بچه چیکار کنیم که 5 تا جایزه بگیرن؟ چجوری لایو شیر کنن الان واسه دوستاشون؟ خب بعد از توی کامنت ها چشاتو ببند
انتخاب کن اسکرین بگیر ما براشون میفرستیم. چشم. اوکی. پس بچه ها من الان چشم رو ببندم اسکرین بگیرم؟ نه الان نه بذار با شعرش کنم به 2000 تا بده بعد. اوکی. درسته. من تو شماره بعد تا 500 تومن داشتم گفتم یونا جون هم به خاطری که بیزنسش رو بیشتر شناخته بشه هم من یک لطفی کرده باشم یک خاطره خوبی از بچه از من داشته باشن من 500 تومن یونا جون به حساب شما میزنم شو 5 تیشر در طرف لایو من هدیه بده به بچه ها ولی با یونا اشتباه میکنه نه عزیزم وقتی 5 تاش بشه 500 تا خب 500 تاش میشه 50 تاش میشه 5 میلیون خب آره 500 تا میخواستم میشه 50 میلیون یعنی گفتم خب سابسکرایب نکنید به خدا چیزه ای بیون سایز تو لارجه نه این به خاطر من که اومدم مهربون شده میخواد کادو بده به بچه نگاه ولخرجی نکن ولخرجی نکن نه من دلم نه بانو تینا همه یونا میشه من دلم بزرگه من حتی خود همه چی نداشته باشم دوست دارم بقیه خدایی دلش بزرگه ای بله من دلم بزرگه دنیای بی ارزشی همه میرین زیر یک خاک چیزی ارزش نداره آفرین این دو سه روز چقدر تغییر کردی چقدر تغییرات خوبی که آفرین رفته بود تو مرسی اتاق به کارهای بعدش رو اون چهارپایه فکر میگه الان داره کم کم میشه یه آدم خوب ممنون زندگی تا سایه شما خوبا بالا سر ما باشه ما یاد میگیریم ابی جان آفرین بالاخره من طفلم نو نهالم با شما بزرگترین چهار دهه بیشتر از من زندگی کردی زنده باشه میگه تو چیزی نباشه شکستی نباشه پیروزی نیست تا ابی جان اینا رو به من نگه تا من نفهمم چجوری بزرگ شم زنده باشه انشالله سایه گیر میشه بالا سر من باشه خب ابی جان تو لارجی؟ من نه من هیچی نمیخوام رفتار خوب باش من هیچی نمیخوام از این هیچ نه گفتم اگر که چیزی اگه اجازه بدی یکی از اون تیشرت ها رو هدیه بدم به تو دست در نکنه مرسی ممنونم تو فقط رفتارت خوب باشه شما فقط رفتارت خوب باشه ما هیچی نمیخوام اگرم چیزی کمی کسی دارید بگو که ما برای تایید بکنیم خدا خیرت بده انشالله خدا مجدتا با آقا بایت هست خب بفرمید خب یونا جون تو یه کاری بکن دیگه من چجوری انتخاب کنم آیو شیر کنن بشه 2000 تا چشتو ببند اسکرین بگیر اسمشو بخون من بنویسم اسکرینم بگیر دور اسمش بعد لایو برام خط بکش من اینا رو همه رو فردا براشون ارسال میکنم ببین تیشرت خمینیم فقط سایز مدیوم موجوده استوریش هم کردم مدیوم بچه دوستون اون 165 تومانی ها دیگه ارزون ترینه همون زرد و بنفش و آبی و اینا نه آقای یونا یک کاری میکنم همه من نمیتونم انتخاب کنم ببین دوستانی که تو لایو ببخشید دوستانی که تو لایو همه این پیجی که یونا گذاشته مال فروشه همه فالو کنید بعد خودت یونا 5 تا رو بهشون بدید خب الان تو لایو بچا الان فالو کنید پیجو من ادمینم الان آنلاینه الان داخل لایو خب بین کسایی که الان جدید فالو میکنن میاد داداش بیا اینجا آیدیاشون رو اسکرین بگیر برا من اینجا بنویسشون آیدیاشو که ما همینجا اعلام کنیم بچه ها فکر نکنن دروغه بعد هزینه هیچ وقت یونا هیچ وقت نه تو دروغ گفتی نه من کسی که آریان حرفی میزنه حرفش حرفه یونا هم حرفشه من 500 هزار تومن بعد لایو به حساب شما تا صبح میزنم تا 8-9 صبح شما 5 تا پول رسید 5 تا تیشرت ها رو یا بیان حضوری ببرن یا براشون بفرست آریان از پول نمیگیرم خب نه نه من میدم به خاطر نه من میدم به خاطر بیزنس من میدم به خاطر بیزنست چون بدی خب بچه ها الان خب نه من میخواستم تو لایوم هدیه بدم منو فالو میکنم بچه ها پیجی که پین شده سلام بچه ها این پیج مغازمه اونو فالو کنین مرسی که منو پیج این پیج هم نمیخواد اینو فالو کنین
چیزشو فالو کنید بچه، پیج مغازهشو فالو کنید، به دوستاتون بفرستید. 5 تا تیشرت پس تو میدی؟ آره ببین، 5 تا تیشرت خودم میدم. خب هزینه ارسال به هر شهری همه میدونن 40,000 تومان میشه هزینه ارسالش. اوکی درسته. پس منم به خاطر این لطف بعد لایو داخل 4 تا پیجم این پیج تو میذارم 10K بشی. مرسی مام. تموم شد. اوکی اینم از این بچه ها. پس هر کی فالو کرد دیگه مدیر برنامه‌اش اسکرین بگیره. خب بفرمایید آقای بی، شما آقای چیز هستید، بزرگ این جمع هستید، چون 36 تیم 32 شما بزرگترید، بفرمایید. خدا از بزرگی کمتون نکنه از اون محبتایی که شما میکنید مردم عزیز. و دوستان عزیز دیگه وقتی تو لایو میگن کادو میدیم هدیه میدیم دیگه میدن دیگه، فقط بزنید روی پیجی که پیش شده فالو بکنید پیج یونا رو و انشالله که این کاراتون هم میرسی دستتون. واقعا من یه چیز بگم برمنده تونم که به همتون نمیتونم هدیه بدم، عذرخواهی میکنم. 5 نفر رو خدایی علت میکنم، بعد یه ناراحت نشید خواهشن، ولی 10 کابشیم یه آف خیلی خفن داریم. بوم انشالله. من پشتیتم، نگران نباش، کنارتم تا آخر. اگه خدا به این سلامتی بده پشتتم، پشت شما، کنار تینا جون، کنار آقای بی تا آخر. میدونم عددی نیستم ولی هستم کنارتون. این حرفی بزرگ عزیزم. زنده باشید. خب آقای بی، آقای مرد چیز هستین، بزرگ این جمع هستید، بزرگ این قالب هستید. ماشاءالله حرفاتون، نصیحتاتون که ماشاءالله کل ایرانو گرفته. یا علی بسم الله بفرمایید. حالا این بچه های عزیزی که میخوان تو لایو هستن، چون با این وضعیت خب شیر نمی کنم مشالله حرفات میخوان، اگر گرفته و دیگه خیلی بلدی بفرمایید. اگر میخوان که همین الان قرعه کشیتون انجام بدین که انشالله بچه ها کادوهاشون گیرشون بیاد، چون با این وضعیت پیج نمیره با این وضعیت. فیلترت درست کن ریده عشقم. خب فعلا مال... دو تا تو درست میکنی جانم. مال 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 نه مال مال کی تو؟ چون من این دو تا رو درست دارم، تو این شب مشکل داری. آره چرا وقتی صحبت میکنی اون خراب میشه؟ آره خراب میشه. بانو چینا شما چیز هست دیگه، این شب دیر اومدی، لایو بعدی هم باید باشی عشقم. چشم آره خوب. ما تو رو هم تا چیز میکنیم، خوابت رو چنج میکنیم، صبح میفرستیم. خب چیز یونای عزیز، من شروع میکنم. یونای عزیز، عجیبترین چیزی که، عجیبترین درخواستی که تو زندگی دادت کردم و عجیبترین چیزی که تو زندگی در نزدیک دیدی. مثلا من خودم اول بگم، یک بار طرف اومده بود چش کور بود، یه بارم اومد پا نداشت، یعنی کلا من نمیدونستم، یعنی واقعا کور بود چش نداشت، میگفت دستمو بگیر بیا پایین دنبالم تا اینجاش برو. یه بارم که کلا پا نداشت که من سورپرایز شدم، من تو خیابون بودم، یکی گفت برسونمت، بعد که صحبت کردیم اینا صورتش خیلی خوب بود، بعد که اومد پایین، اومدیم از ماشین پایین، دیدم او این اصلا نداره، دو تا عصا فقط داشت، گفتم یا خود. این دو تا چیز عجیب من بوده. تو چی؟ من عجیب ترین چیزی که دیدم، قدیم که سینگل بودم، مال مثلا 10 سال پیش که مثلا تازه شروع کرده بودم مثلا دوستی میکردم و اینا، با یه دختره باش قرار گذاشتم ناموسن. خب من ریزه میزم، من قدم 1.62 خب قدم بعد خیلی لاغر بودم، لاغر. بعد آقا من با این دختره صحبت میکردم قدیم، بچه این مال مثلا 10 سال پیشه، بعد گفت آره یه عکس برا من فرستاد، گفت من اینم و فلان، یه عکس دختر خوشگلی فرستاده بود، من اینم و فلان و بیا ببینم. آقا ما رفتیم اینو دیدیم، اینو یه بار برای تعریف کردم فکر کنم، خیلی طولانیه ولی خب. بعد دیدم از اون دور یه دختره، ببخشید من به توپالا توهین نمیکنم، اون اصلا به من نمیخوره، قد 1.80 200 کیلو بود. به خدا بعد سیاه، ببین مثل زغال سیاه، بعد دماغش خدای منو ببخش اینقدر، بعد پشمام من قرار نداشتی
همه کشینا داره نگاه به من میکنه که سیاه کنده 200 کیلو نماغه نفتا ماش مشکی نبود مثل آفریقایی ها بود خدا شاهده. بعد از دور گفت من باید تلویزیون بپیچونم. گفتم خدایا خونت آباد من اینو چی کارش کنم، اصلا 4 تا منه 5 تا مثلا 40 کیلو بودم. بعد اصلا یه داستان شد، حالا بعدا خاطرش رو براتون تعریف میکنم. آره عالی بود. تینا جون شما چی مثلا عجیب ترین چیزی که دیدی؟ عجیب ترین چیز یادم بود وسط حرف یادم خب حالا تا یادت میاد ای بی جان تو بگو عجیب ترین چیزی که تو زندگی دیدی دختر فیلیپ بوده یا تو قرار رفتی خودش نبوده خیلی خیلی برات عجیب بوده و کنکل کردی. یه بار صحبت چند سال پیشه که اون موقع صحبت بیتارک بود. بیتارک. او مای گاد. آقا ای بی. صحبت بیتارک. یه چیزی بگم ستون. صحبت ستون. ستون. وای وقتی بیتارک میشه من کل زندگیم تو بیتارک بود. یعنی من یعنی بیتارک حیف که پاک شد. بهترین اپلیکیشن بود برای دوستی. خیلی خوب بود. نزدیکت نشون میداد. اینقدر راحت بود. هر چه آدم فیک هم توش بود. من فیک نیم. من گول یکی گول من زد. خب. یه فردی که پسر بود با آیدی دختر. ما رو کشون سر قرار هیچ دیگه. کلی عکس های از این بر اون بر گرفته بود. برا من فرستاد. من فکر کردم خودشه دیگه. وایس و مویس هم نداشت دیگه. بعد تماس تصویری گفتم من اجازه ندارم این کار رو بکنم. چی انشالله حضوری. اگر واقعا میخوای با من دوست بشی آره بیا حضوری همدیگر رو ببینیم. آقا ما یه قول قرار گذاشتیم و رفتیم که ببینیم هر چی من زنگ میزدم این جواب نمیداد. حالا تو نگو اون بر وایستاده بود من نمیشه من چشمم به دختر بود گفتم و دختر کجا آه. حالا اون پسر بود روبروی من هی فقط میخندید. لاشی وقتی که دستشو بلند کرد گفت منم دیگه هیچی دیگه اوه. اصلا کلا فقط سرم انداختم پایین رفتم دیگه. خب یعنی میخواست از یعنی تنها یا چی بود جیمیمی بود دیگه. نه گذاشتم سر کار دیگه اون بیتال که بیساب شده یادش چی بوده نمیدونم دیگه پسر بود دیگه دستش اینجوری کرد دیگه من رفتم دیگه دیگه نگاه نکردم که دیدم چه خبره رفتم دیگه. تنها خاطری بدی که دارم آره همونه بیتال خیلی برنامه ولی من بهترین خاطرات همون تو بیتاک داشتم. یعنی من تمام رابطه هم تو بیتاک بود ولی دیگه به آدمش بستی بودن. من خوشانس بودم همه ریل بودم واقعی بودم برام تا هیچ وقت پیش نمیده فقط اونم یه بار پیش اومد کور بود و فلج. آره تو من تو بیتاک کرده بودم بعد هر چی چپ و چپ میمه سر قرار قیافات پروفایل یه چیز به خدا اصلا یه چیز. بعد وقتی میرفتی سر قرار میبینی این دیگه چه چپ و چپیه یعنی حالت به هم میخورد میدیدیش در این حد. من یادم حتی اکسان تو بیتال بود نه همش محدود نشون میداد. میرفتم آموزشگاه زبان شهر اون بعد یه شب داشتم برمیگشتم یهو دیدم همه پسرا دارن میگن ای دختر تو بیتال که ای دختر تو بیتال که در این تابلو بکن. الان دنبال چی فهم بیتال هستش اینجا اپلیکیشنش هست ولی خب مثلا یادم نمیاد به چه شماره هایی رفته بودم عکسامو برم از تو بیتالش بکشم بیرون اون موقع. نه بیتاک الان کار نمیکنه میکنه اینجا آره کار میکنه تانگو چی تانگو اطراف اومدم بالا سری پاک کردم گفتم این چیه تانگو چی تانگو همش فکر کنم اینجا کار میکنه تانگو داشتی قرمزه آره تانگو شیت میزدی نتون میداد اون شیت میتونم خود بیچت بود سبزه ویچت لاین من تو لاین خیلی خوب دوستان عزیز بچه ها 3 دقیقه لایو مونده 4 تا پیج رو فالو کنید. بعد این لایو هم من لایو میذارم چون بانو تینا دیر اومدن. یونا جون تو برنامه چیه؟ من نمیدونم اگه کسی باش قرار داری که هیچی
نه من باشه قرار ندارم تو عزیز تا توی ستون هستی من با چه قرار بذارم بعدا چم من برم پنی نفرم اسماشونو بنویسم بیام تو لایف بگم باشه درسته بچه چهار تا پیج من کامنت ها رو میبندم چهار تا پیج رو فالو کنید آقا ابی عزیز این پیج تینا جون مال آقاشون از آقا فرزادو اینو من باید یک هفته 10 کا کنم هر روز استوری کنم تا وجهش درست بشه تا بتونن هدیه بگیرن و کسایی که خارج از کشورن به این دو تا زوج عزیز که تو ترکیه هستن تا زمانی که میرن کشور سوم ما وظیفه داریم کمک کنیم هر کدوم اون نفر یه دلار بدیم اینا یک زندگی خوب دارن چون میدونید چیه پناهندگی برای همه اینجوری نمیمونه شاید الان نیاز دارن دور روز دیگه برن اونجا برای خودتون کار میکنن زندگی دارن بعد همون محبتتون تو ذهنشون میمونه ایوان خدا از بزرگی تیکمه در کنه ایوان بزرگی ما به سما کامل کردی آقا ابی عزیز بچه بالا سر فالو کنید بچه چهار تا پیج بالا رو همه رو فالو کنید بعد این لایف دو دقیقه بعدش لایف میذارم همه هستن چون لایف اول یکم هاشی چیز بود صحبت هایی که باید میشد نتونستیم فان کنیم ولی لایف دوم کاملا فانه فقط برای شما که بخندید انرژی بگیرید صبح با انرژی برید سر کار دعاتون هم پشت ما چهار نفر باشه تا ما هم تو زندگیمون یه برکتی بیاد اینشالله چقدر تغییر کرد این دو سه روزه چقدر تغییر کرد آره تغییر تو لایو دوم بیشتر می‌بینی یه دوره تاخیر درمانی روش انجام دادیم خوب شد جان بچه فالو کنید چی گفتی یونس من 10 دقیقه بعدش میام تا برم اسما رو در بیارم بنویسم علالهی اوکی بنویس و تو لایو بیا اعلام کن که به کیا داری میدی فقط کسایی که برنده میشن به پیج کاریم دایرکت بدن که فردا برشون ارسال کنم زنده باشی خدا خیرت بده خب بچه یک دقیقه لایو مونده بانه تینا شما لایو تا یک دقیقه رو تموم کن تا بریم لایو بعدی دقیقه که زمان زیاد نیست بچه واقعا ممنون از اینکه پیج منو حمایت میکنین پیج یونا جان رو حمایت میکنین و این خیلی واقعا ارزشمنده و مطمئن باشین جای دوری نمیره این حرکتتون تو زندگی به خودتون برمیگرده 10 برابر 100 برابرش به خودتون برمیگرده واقعا میگم ما از وقتی که پیجمون بسته شد الان 3 ماه دیگه بجاش بسته شد اون پیج 21 کایمون 23 بود ریزش پیدا کرد و 3 ماه واقعا از درآمد افتادیم به خاطر این موضوع و واقعا شاید بگم تا همین چند روز اخیر زندگی واقعا سختی دیگه داشتم تجربه میکردم یعنی هر چی داشته بودم دیگه خالی شده بود به ته کشیده بودم در این حد که خدا رو شکر خدا یه جوری نور امیدش رو به صورت ما تابید و یه ذره اوضاع فعلا بهتره خدا رو شکر فقط تنها چیزی که از خدا